درود عزیزان، میدونستین که پرنده ها برخلاف سایر حیوانات نمیتونن شیشه رو تشخیص بدن و برخورد به شیشه یکی از مهمترین علل کاهش جمعیت پرنده هاست که علت اصلیش هم اینه که پرنده ها نمیتونن انعکاس نور از شیشه رو تشخیص بدن. این پرنده زیبایی هم که اینجا داریم یه پری شاهرخ اروپایی نره که به نظر من یکی از زیباترین پرندگان ایرانه که متاسفانه در اثر برخورد به شیشه از بین رفته. اگه براتون جالب بود برای دوستاتون هم بفرستید.